سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. ویدیو امروز اختصاص داره به رفع گرفتگی عضلات با دمنوش‌ها و عرقیجات و روغن‌های گیاهی. همه افراد در طول زندگی خودشون گرفتگی عضلات بدن رو تجربه میکنن. این امر در نواحی گردن، کتف، کمر و پشت پا هنگام انجام کارهای روزمره و فیزیکی، برداشتن وسایل از روی زمین، موقع ورزش کردن و یا حتی در خواب هم ممکن اتفاق بیفته. شاید این گرفتگی خطرناک نباشه، اما درد حاصل از اون میتونه خیلی آزاردهنده باشه و استفاده از آن قسمت بدن رو دچار مشکل کرده یا حتی غیر ممکن بکنه. اما گرفتگی عضلات چیه؟ گرفتگی عضلات انقباض ناگهانی و غیر ارادی قسمت‌های مختلف بدنه که در عضلات مختلف پدیدار میشه. این انقباضات اغلب دردناک بوده و میتونه گروه‌های مختلف عضلانی رو تحت تاثیر قرار بده. به عبارت دیگه گرفتگی عضلات شامل انقباض بسیار قدرتمندی هستند که باعث بروز یک درد حاد و شدید در عضله و ناتوانی از حرکت دادن مفصل مربوطه میشن. گرفتگی‌های عضلانی اغلب به سرعت و با شدت بروز میکنند. این گرفتگی‌ها معمولاً باعث آسیب دیدن قسمت‌های مختلف شامل عضلات پشت ساق پا، ران، جلوی ران، گردن، دست و غیره میشن. فرد ممکنه بیشترین گرفتگی‌های عضلانی رو در قسمت‌های زیر از بدن خود تجربه بکنه. معمولاً دیواری شکم، قسمت بازوها، دستها و پا می باشد. همچنین درد شدید گرفتگی در خواب میتونه شب هنگام فرد رو بیدار کرده یا راه رفتن اون رو دشوار بکنه. یک نوع درد و ناگهانی که مدتش از چند ثانیه شروع میشه و ممکنه تا 15 دقیقه طول بکشه، رایج‌ترین علامت گرفتگی در عضلات است. گاهی اوقات ایجاد یک توده برجسته از بافت عضلانی در زیر پوست میتونه گرفتگی ایجاد کنه. گرفتگی عضلات دلایل مختلفی داره. برخی از این گرفتگی ها در اثر استفاده بیش از حد از عضلات فرد ایجاد میشه. این امر به طور معمول هنگام ورزش یا انجام کارهای روزمره رخ میده. همینطور آسیب‌های عضلانی و کم آبی بدن میتونن باعث گرفتگی عضله بشن. کم آبی بدن به معنی از دست دادن بیش از حد مایعات در بدنه. مقادیر کم هر یک از مواد معدنی که به عملکرد سالم عضلات کمک میکنن هم ممکنه باعث گرفتگی عضلات بشن که این مواد شامل کلسیم، پتاسیم، سدیم و منیزیم هستند. کمبود خونرسانی به پاها و دستهای فرد میتونه باعث گرفتگی عضلات در آن قسمت‌ها هنگام ورزش، راه رفتن یا شرکت در فعالیت‌های بدنی بشن. در برخی موارد وجود یک وضعیت پزشکی میتونه باعث گرفتگی عضلات بشه. شرایطی مانند فشرده‌سازی عصب نخاعی که میتونه باعث گرفتگی عضلات در پاها هنگام راه رفتن یا ایستادن بشه. همینطور مصرف و احتیاط به الکل، بارداری، نارسایی کلیه، کمکاری تیروئید یا عملکرد کم غده تیروئید و فشار عصبی و استرس هم از علتهای گرفتگی عضلات است. یکی از علتهای گرفتگی عضلات پا، فشارهای عصبی میتونه در خواب باعث گرفتگی عضلات پا بشه. گرفتگی شدید ممکنه با درد و تورم همراه باشه. گاهی اوقات این درد ممکنه تا چند روز پس از گرفتگی که تسکین یافته نیست باقی بمونه. در هنگام گرفتگی عضلات منقبض متورم شده، احساس سفتی زیادی در آن قسمت به وجود میاد و حتی حساسیت بالایی رو در آن قسمت به وجود میارن. گرفتگی عضلات معمولاً باعث درد در کمر، گرفتگی پا، گردن و کمر میشه. چطور میتونیم از گرفتگی عضلات جلوگیری کنیم؟ ساده ترین راه برای جلوگیری از گرفتن عضلات قطع و یا محدود کردن تمرین هایی هست که عضلات فرد رو خسته و باعث گرفتگی اون قسمت میشه. شما میتونید قبل از شرکت در تمرین ورزش حرکات کششی انجام بدید و به اصطلاح خودتون رو گرم کنید. گرم نشدن بدن میتونه منجر به کشیدگی و آسیب دیدگی عضلات بشه. درست بعد از غذا خوردن ورزش نکنید.
مصرف غذا و نوشیدنی‌های حاوی کافئین مانند قهوه و شکلات رو کاهش بدید. اطمینان حاصل کنید که برای جلوگیری از کم‌آبی بدن مایعات کافی بنوشید. بدن شما هنگام فعالیت‌های بدنی آب بیشتری رو از دست میده. بنابراین هنگام ورزش میزان مایعات مصرفی خودتون رو افزایش بدید. با نوشیدن شیر و آب پرتقال و خوردن موز مصرف کلسیم و پتاسیم رو به طور طبیعی افزایش بدید. در مورد مصرف مکمل ویتامین با پزشک خودتون صحبت کنید تا اطمینان حاصل کنید که بدن شما مواد مغذی و معدنی مورد نیاز بدن رو دریافت میکنه. همچنین شما میتونید در بروز اولین نشانه از اسپاسم یا گرفتگی عضلات برای کاهش درد حاصل از گرفتگی کمپرس داغ یا کمپرس سرد انجام بدید و یا از یکی از موارد زیر استفاده کنید: داغ، گذاشتن یک پد حرارتی روی موضع، قرار دادن یک پارچه سرد روی محل درد، استفاده از یخ، کشش و نرمش عضله آسیب دیده همچنین میتونه درد گرفتگی عضلات رو تسکین بده. به عنوان مثال اگه پای شما گرفتگی داره میتونید پای خود رو به سمت بالا بکشید تا عضله ساق پا کشیده بشه. اگه درد شما بهبود نیافت سعی کنید یک داروی ضد التهاب بدون نسخه مانند ایبوپروفئین مصرف کنید. همچنین با نرمش و کشش به آرام شدن عضلات دردناک کمک کنید. گرفتگی عضلات میتونه خواب شما رو هم قطع بکنه. اگه این اتفاق بیفته میتونید از داروی شل کننده عضلات استفاده کنید. این نوع از داروها به آرامش عضلات و آرام شدن اسپازم کمک میکنه. در واقع کنترل علت اصلی گرفتگی عضلات میتونه علائم شما رو بهبود ببخشه و اسپازم رو تسکین بده. به عنوان مثال اگه سطح پایین کلسیم یا پتاسیم باعث ایجاد گرفتگی میشه پزشک ممکنه مکمل‌هایی رو توصیه کنه. استفاده از کلسیم و مکمل‌های پتاسیم برای درمان و یا رفع اسپازم و گرفتگی عضلات موجود راهی مؤثر برای جلوگیری از عضلات. همچنین دمنوش‌های گیاهی برای رفع گرفتگی عضلات وجود دارن که میتونیم از دمنوش بابونه نام ببریم که یکی از گیاهان تسکین دهنده و آرام بخش می باشد. دمنوش بابونه برای کاهش گرفتگی عضلات تاثیر زیادی داره. مصرف حداقل 5 فنجان دمنوش بابونه در روز میتونه شما رو از گرفتگی عضلات در امان نگه داره. این دمنوش حاوی یک نوع اسید آمینه به نام گلیسینه است که به آرامش و تسکین عضلات کمک زیادی میکنه. همچنین دمنوش زنجبیل گیاه معجزه‌آسایی است و دارای آنزیم هایی که از تولید ترکیبات التهابی جلوگیری میکنه. دمنوش زنجبیل به خاطر دارا بودن ترکیبات ضد التهابی میتونه روی رفع درد و التهابات عضلات تاثیر بسیار خوبی بذاره. اگه درد زیادی رو تحمل میکنید روزی 2 وعده دمنوش زنجبیل مصرف کنید. همچنین عرق رزماری هست. رزماری گیاه معطر و دارای ماهیت ضد التهابیه که به طور مؤثری باعث آرامش بافت‌های ماهیچه‌ای و کاهش درد عضلات میشه. علاوه بر این برای ترویج گردش خون که برای حمایت از بهبودی سریعتر درد ضروریه مفید عمل میکنه. هم گیاه و هم عرق و روغن رزماری میتونن برای درمان سردرد، درد عضلانی، روماتیسم و حتی آرتریت استفاده بشن. همینطور عرق دارچین هست. این نوع عرق حاوی ترکیبات ضد التهابی زیادیه. این ترکیبات در واقع در درمان التهاب عضلات به خصوص عضلات گردن بسیار مفیده. شما میتونید برای رهایی کامل از مشکل گردن درد به طور روزانه از عرق دارچین استفاده کنید. همینطور روغن نعنا. برای استفاده از این روغن شما میتونید 2 قطره روغن نعنا و 2 قطره روغن چوب صندل رو در یک قاشق چایخوری روغن بادام مخلوط کرده و از اون برای ماساژ منطقه‌ای گرفتگی و آسیب‌دیدگی عضلات استفاده کنید. ماساژ با این روغن گرفتگی و اسپازم رو از بین برده و باعث شل شدن عضله میشه. روغن میخک. روغن حاصل از میخک به خاطر داشتن خواص ضد التهابی، ضد اسپازم
و ضد درد طبیعی که داره برای درمان عضلات مفیده. اگه دچار گرفتگی عضلات شدید، روغن میخک رو کمی گرم کرده و به آن قسمت از عضله که دچار اسفاز شده بمالید و آن را ماساژ بدید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو با دیگران هم به اشتراک بگذارید، اون رو لایک کنید، عضو کانال ما بشید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.